ما توی فضای شدیداً مردسالار جامعه ایران با تحمل انواع توهین و نگاه‌های جنسیت زده راهو پیدا کردیم. نه راهی رو ساختیم و نه راهی رو کشف کردیم. راه مبارزه برای برابری رو که نسل‌های قبل از زنان جنبش حق رأی توی سالهای انقلاب مشروطیت باز شده بود و ادامه دادیم. ولی سعی کردیم سنگای این مسیر رو کنار بزنیم و راهی رو که زن ستیزها قصد داشتن مسدودش کنن و باز نگه داریم تا مقصد نهایی یعنی آزادی و برابری ادامه پیدا کنه. خیزش زن زندگی آزادی هم نه کشف بود نه اختراع، بلکه محلی بودش که جنبش‌های اجتماعی با هم تلاقی می‌کردن تا با قدرت بیشتر راهو ادامه بدن. از همون اوایل روزای خیزش نیروهای سیاسی توی پوشش مخالفین جمهوری اسلامی از اینکه جنبش زنان محرکی برای ستم دیده شده بود ناراضی بودند. یه روز در برابر شعار خیزش شعار انحرافی مرد رو علم می‌کردن. یه روز میگفتن باید بگین سرنگونی اصله نه آزادی پوشش و چیزای دیگه. همینطوری هم شد که دیدیم درست وسط خیزشی با اون شعار یک سری از یک مرد با عنوان خنده‌دار شاهزاده برای اینکه وکیل ما بشه پرده برداری کردن. مردی که به قول مرحوم رئیس‌دانا حتی کفشاش هم آسفالت این کشور رو لمس نکرده و هنوز هم فکر میکنه که پدرش لطف کرده و به زنان حق رأی داده. البته حق رأی دادن به نماینده هایی که درست مثل نماینده های مجلس شورای اسلامی شغلشون تعظیم به پادشاه بوده. از اون روزا 2 سال گذشته و بعضیا میگن به عقب بر نمیگردیم. معلومه که به عقب بر نمیگردیم. همونطوری که از خواست زنای مبارز دوران مشروطه و پهلوی به عقب بر نگشتیم. از فریاد اعتراض زنا توی 8 مارس سال 58 به عقب بر نگشتیم. تاریخ سیاله و نیروهای ارتجاعی با تمام توانشون تلاش میکنن تا مسیر حرکت رو سخت کنن. ولی هرگز نمیتونن مسیر رو برای همیشه سد کنن. ولی توی این مسیر ما وظایفی داریم. یکی از وظایف ما عبور کردن از شعارهای سطحی و سلبیه. وقتی خیزش توی ایران شروع شد، 10 صفحه اینستاگرامی با عنوان فمینیست برای ژینا با پسوند پاریس، سیاتل، فرانکفورت، بروکسل و غیره ساخته شدن. و وقتی خیزش سرکوب شد، اونا هم غیر فعال شدن. چرا؟ توی ایران اگه فعالیت دچار وقفه میشه به خاطر سرکوب بیرحمانه از یه طرف و شرایط بسیار وخیم اقتصادیه. ولی چرا دوستان در خارج وقتی ما مجبوریم روبروی پاسدارا بایستیم و کشته یا زندانی بشیم فعال میشن و شعارهای جهانی میدن ولی دیگه نیستن؟ اصلا دوست ندارم از اصطلاح خارج نشین با بار معنای منفی استفاده کنم. بنابراین فقط با نگاه انتقادی میپرسم اگر شما خودتون رو بخشی از یک جنبش اجتماعی میدونین، حالا که کشته شدن و زندانی شدن متوجه شما نیست، چرا نمیتونین شبکه‌های زنان درست کنین و با مرتبط کردن جنبش توی ایران با جنبش‌های اجتماعی جهان به انتقال تجربه‌های اونها به ما و انتقال صدای ما به اونها کمک کنین؟ چرا شبکه‌های مستقلی که قائم به سلبریتی‌های نباشند که در صدد بهره برداری تبلیغاتی و مالی از مبارزات داخل ایران هستند ساخته نمیشه؟ وقتی شما نمیتونین چنین شبکه‌هایی رو در خارج تشکیل بدین، چطور از مردم آموزش ندیده که با یک حکومت جنایتکار طرف هستن درخواست متشکر شدن داریم؟ توی این سالا خیلی از دوستای ما به دلایل مختلف که بیشترن تحصیلی بوده از ایران مهاجرت کردن. وقتی به اونجا میرسن و ازشون میپرسیم که چیکار میکنین، از مطالعاتشون برای مدرک دکترا یا حضور در سمینارها و جلسات میگن و وقتی سوال میکنیم اینو چه دستاوردی برای جنبش داره عصبانی میشن. به مثال قبلی برمیگردم. ظرف چند هفته چند حلقه به اسم فمینیستا برای ژینا ساخته شد که اعضای این حلقه هم دوستای دانشگاهی هستن که در حوالی 10 سال اخیر از ایران مهاجرت کردن. اینجا اونجا ازشون سخنرانیایی میبینیم که درباره آسیب شناسی جنبش زنان در ایران یا حتی روش‌های ادامه مبارزه و وحشت رژیم صحبت میکنن.
ولی چرا درباره ناکامی خودشون از اینکه این حلقه ها فقط تعدادی صفحه اینستاگرامی با اسما و پوسترهای انقلابی باقی موندن و 1.5 سال که حتی با اخبار مبارزات داخل هم به روز رسانی نمیشن حرفی زده نمیشه. اغلب دوستان توی این جمع خیلی درست به رهبران جعلی مثل علی نژاد و پهلوی نقد میکنن، ولی این نقدها در داخل ایران و بین کنشگران خیلی رایجه و نشانه هم این هستش که در اون روزهای خیزش با اون همه پول و افراد مشهودی مثل علی کریمی و مهناز افشار نتونستن 1 ساعت مردم رو با خودشون همراه کنن. ولی حالا ما اینجا شاهد این هستیم که با سرکوب خیزش باز هم هر کدوم از دوستانمون که دستشون به دهنشون میرسه به سمت یکی از دانشگاه‌های خارج از کشور مهاجرت میکنن و به زودی ترجمه ها و مقاله ها و سخنرانی‌های بیشتری روی قبی‌ها گذاشته میشه و ما میمونیم و مبارزانی که در زندان‌ها هستن و دیگرانی که زیر رصد دائم اطلاعاتی ها قرار دارن. همین حالا که این رو می‌نویسم توی صفحه‌های شخصی اینستاگرام دوستان خارج نشینم می‌بینم که سرود و عکسای انقلابی در استوری منتشر میشه یا توصیه میشه که سخنرانی دکتر و پژوهشگری رو ببینیم. از انقلاب زنانه حرف میزنن ولی اثری از انقلابی زندگی کردن پیدا نمی‌کنم. هر روز دوستای تازه‌ای به جمع سخنران‌های پژوهشگر اضافه میشه و کنار اسمشون رشته تحصیلی و اسم دانشگاه مشهوری که در اون درس میخونن یا درس میدن نوشته میشه. ولی این همه چرا به جز سخنرانی‌های آنلاین درباره مشکلات ما، از اینکه چرا نمیشه حتی در خارج شبکه‌های مستقل از مؤسسات حقوق بشری و رسانه‌های لیبرال ساخت حرفی نمیزنند. یکی از زنایی که همین حالا در ایران به اعدام محکوم شده شریف محمدی عزیز هستش که دقیقاً به خاطر کنش‌های جمعی برای ساخت تشکل‌های کارگری محکوم شده. این نشون میده که بنابراین توی ایران حتی فکر کردن به سازماندهی کارگرها هم به حکم اعدام ختم میشه و همین که با وجود این حکم‌ها و سرکوب‌ها این فکر کشته نشده و برای عملی شدن اون تلاش میشه. اگر نیروی در خارج از ایران نیستش و نمیتونه که بتونه منطبق با خواستهای بخش مترقی جنبش ایران خودشو متشکل کنه و صدای ما باشه، حداقل وظیفه داره که به جای نسخه پیچیدن و دادن این فکر به جوانای مبارز که خارج هم موثره، وظیفه داره به اونا بگه از خارج قطع امید کنین و بدونین که از چپ تا راست هیچ خبری در خارج نیست و تولد این حلقه ها ناشی از هیجانه، نه فکر جدی برای سازماندهی. خلاصه این که اگه بتونین از چرای نتونستن و نشدن در خارج بگید، ممکنه بیشتر کمک کنم.